Assalomu alaykum. Xudovand taolo sarbaland xona obod boشه. دهم روز جمعه حمد مبارک باشه. بعد یک چیز میگم پیش از گفتنم بخشش میپرسم که اگر گپی من خطا باشه و چی باشه التماس بخشش خفه نشه. برای مهاجرو میگم، مهاجرو مردمایی که در دیگر دولتان و در روسیه و در گرمانیا و در خیلی تمام روی دنیا هست که او خرسندی میکنه که پاسپورت گرفتیم، انا که ما گражданин همونجا شدیم. یک چیز با شما خاطر رسون کنم که انا پاسپورت بریتانیا کبیر بگی، پاسپورت لوبوی دولت بگی، لوبوی دولت پاسپورت بگی، میمون ای گرگ هیچ محل ترا چیز حساب نمینم. و دیمش که خرسندی نه که من پاسپورت اوجا را گرفتم. تو خدا بگو که ایا کف خوکی همین تاجیکستان نمونی، ایا کف خوک همین تاجیکستان نمونی. میره دامجور چی کاره میوه چی کاره میکنه نمیکنه کاتگوری کو همه همین چیز چورات نکو بیادن همین تاجیکستان راست آباد کنه. برای که روز میشوه اگر دختری ملیاردرشون گرفته باشه که با درد میمونه. یا شیتون استفاده میبرن، قوتون استفاده میبرن، به قواجدی در کنیشت میزنن، در بیرون میرن. میای بعد در تاجیکستان نه صاحب داری، نه خیش، نه تبار، هیچ کنگرد نمینه. همین پروردگاریم یک هفت خوک تاجیکستان ای پاسپورت میلیون دولت بیهای. میدی ای پاسپورت میلیون دولت بیهای، ای تانگا و تیلو و ای پول مولی دیگه دولت بیهای. یک هفت خوک تاجیکستان در کجای نباشه میگردن به وطن تا چکار میگن دفنی به وطن تا میورن. برای همو بره همه جا بره کار کنه چکار میکنه نمیکنه نه که حرکت کنه که لوبای چیزا در تاجیکستان تو روز کنه سوز کنه بسوزه. خونه و در میکنه چیز میکنه در تاجیکستان کنه، در روسیه نکنه، در دیگه دولتان نکنه که یگان چیزونه نمیمونن. فهمیدی؟ خیلی کدمی بفهمه میگه نبفهمه نفهمه خیلی پناهش بخدا و اگر کدمی را سخت برسه بخشش. فهمیدی؟ بعد فریفته و پاسپورتوشون نشه. شما هیچ که نیستید اوجا، هیچ که در فکر شما هم نیست.